واقعیت اینه که خیلی وقتا ما فکر میکنیم منطقی تصمیم میگیریم، ولی پشت صحنه ذهنمون یه سری دام‌ها هستن که ما رو بارها تو تله میندازن. در واقع ذهنمون داره فریبمون میده بدون اینکه بدونیم. من تو این سری ویدیوها قراره از کتاب هنر شفاف اندیشیدن برات بگم. تو توی هر ویدیو از این مجموعه 100 قسمتی با یک خطای ذهنی آشنا میشی که هر روز گرفتارشی و نمیدونی. هر قسمت هم به زبان فارسی و هم انگلیسی خونده میشه که هم ذهنت رو بیشتر بشناسی و هم زبانت رو تقویت کنی. اگر از این مطالب خوشت میاد حتما سابسکرایب کن تا کنار هم ذهن آگاه تری داشته باشیم. بخش نهم، تسلیم مرجعیت نشو، خطای مرجعیت. جلد اول کتاب مقدس به ما توضیح میده اگر از فرمان یه مرجعیت برجسته سرپیچی کنیم چه اتفاقی میافته. از بهشت بیرون انداخته میشیم. این همون چیزی است که مراجع کمتر مقدس هم میخوان باورش کنیم. کارشناسان سیاسی، دانشمندان، پزشکان، مدیران اجرایی، اقتصاددانان، دولتمردان، گزارشگران ورزشی، مشاوران و متخصصان بازار بورس همه همین رو میخوان. مراجع دو مشکل عمده برای شفاف اندیشی ایجاد میکنن. اول، سوابق اونها عموماً معقوله. حدود 1 میلیون اقتصاددان کارآزموده روی این سیاره زندگی میکنن، اما حتی یکیشون هم نتونسته به طور دقیق زمان بحران اقتصادی سال 2008 اون رو پیش بینی بکنه، چه برسه به اینکه بتونه چگونگی این سقوط رو از ترکیدن حباب املاک و مسکن گرفته تا فروکش کردن مبادلات اعتباری در بحبوحه بحران اقتصادی حدس بزنه. هیچگاه یک گروه از متخصصان این چنین شکست نخوردن. این قضیه در دنیای پزشکی نیز کم و بیش صادقه. تا سال 1900 روش معقول‌تر برای بیماران این بود که به پزشک مراجعه نکنند. عموماً روند درمان به خاطر کیفیت پایین بهداشت و عادات عمومی در جامعه مثل حجامت بیماری رو بدتر می‌کرد. استنلی میلگرام روانشناس با آزمایشی در سال 1961 خطای مرجعیت رو به وضوح نشون داد. از افراد تحت آزمایش خواسته شد شوک الکتریکی افزاینده رو به شخصی که در طرف مقابل یک دیوار شیشه‌ای نشسته وارد کنند. به اونها گفته شد با 15 ولت کار خود رو شروع کنند، سپس 30 ولت، 45 ولت و همینطور اون رو زیاد و زیادتر کنند تا به حد اکثر برسه، یعنی ولتاژ مرگبار 450 ولت. در حقیقت هیچ جریان الکتریکی وجود نداشت. میلگرام از یک بازیگر استفاده کرده بود تا نقش قربانی رو بازی کنه، اما اشخاص تحت آزمایش از این موضوع کاملا بی اطلاع بودند. نتایج غافلگیر کننده بودند. فرد تحت آزمایش به هنگام شنیدن صدای ناله شخص دیگه که در اتاق مجاور به خودش میپیچید میخواست وارد کردن شوک رو متوقف کنه، اما پروفسور میگفت ادامه بده، آزمایش به همین بستگی داره. و بیشتر افراد هم به افزایش ولتاژ ادامه میدادند. بیش از نیمی از شرکت کننده ها ولتاژ رو حد اکثر کردند، صرفاً به این خاطر که از مرجعیت تبعیت کرده باشند. در طول دهه گذشته خطوط هوایی نیز با خطرات خطای مرجعیت آشنا شدند. قبلتر خلبان مثل پادشاه بود. دستورات او زیر سوال نمیرفت. اگه کمک خلبان متوجه از قلم افتادن موضوعی میشد، از روی احترام یا حتی ترس جرئت نمیکرد خلبان رو از اون موضوع مطلع کنه. با پی بردن به این رفتار تقریبا تمام خطوط هوایی از مدیریت منابع کاری استفاده میکنن که خلبانان و خدمه پرواز رو ترغیب میکنه آزادانه و به سرعت درباره هر موضوعی به بحث بپردازن. به بیان دیگه اونها به دقت خطای مرجعیت رو از کار میندازن. در 20 سال گذشته مدیریت منابع کاری بیش از هر پیشرفت فنی دیگه‌ای تونسته امنیت رو برای همه پروازها فراهم کنه. بسیاری از شرکت‌ها چندین سال نوری از این دست آینده نگری ها دورن، به خصوص مؤسسه هایی که مدیران اجرایی سلطه طلبی دارن که در اونها کارمندان عموما نظرات کم اهمیتشون رو بروز نمیدن و
این اتفاق برای هر شغلی میتونه بسیار زیان آور باشه. مراجع مسئول همواره به دنبال جلب توجهن و همیشه راهی پیدا میکنن تا وجهه خودشون رو تقویت کنن. پزشکان و محققان روپوش‌های سفید میپوشن. مدیران بانکی کت و شلوار و کراوات به تن میکنن. پادشاهان تاج بر سر میذارن. اعضای یک دسته نظامی درجه دارن. امروزه از نمادها و ابزارهای بیشتری برای نشون دادن تخصص استفاده میشه. از حضور یافتن در برنامه‌های تلویزیونی گرفته تا جلد مجله‌ها، از جلسات امضای کتاب گرفته تا صفحه ویکی‌پدیای شخصی. مرجعیت‌ها مانند مد لباس متغیرن و جامعه هم به همون میزان ازشون تبعیت میکنه. در نتیجه هر وقت میخوای تصمیم بگیری به این فکر کن چه مراجعی ممکنه بر استدلالات اثر گذاشته باشن. وقتی به یکی از اونها در واقعیت برخوردی تمام تلاشتو بکن که در برابرش مقاومت کنی. بخش انگلیسی بخش نهم. Don't bow to authority bias. The first book of the Bible explains what happens when we disobey a great authority. We get ejected from paradise. This is also what celestial authorities would have us believe. Political pundits, scientists, doctors, CEOs, economists, government heads, sports commentators, and consultants and stock market gurus. Authorities pose two main problems to clear thinking. First, their track records are often sobering. There are about 1 million trained economists on the planet, and not one of them could accurately predict the timing of 2008 financial crisis, with the exception of Nouriel Roubini and Nassim Taleb, let alone how the collapse would play out, from the real estate bubble bursting to credit default swaps collapsing, right through to full-blown economic crunch. Never has a group of experts failed so spectacularly. The story from the medical world is much the same. Up until 1900, it was discernibly wiser for patients to avoid doctors' visits. Too often, the treatment only worsened the illness due to poor hygiene and folk practices such as bloodletting. Psychologist Stanley Milgram demonstrated the authority bias most clearly in an experiment in 1961. His subjects were instructed to administer ever-increasing electrical shocks to a person sitting on the other side of a pane of glass. They were told to start with 15 volts, then 30 volts, 45 volts, and so on, until they reached the maximum, a lethal dose of 450 volts. In reality, no electrical current was actually flowing. Milgram used an actor to play the role of the victim. But those charged with administrating the shocks didn't know that. The results were, well, shocking. As the person in the other room wailed and writhed in pain and the subject administrating the shock wanted to stop, the professor would say, "Keep going. The experiment depends on it." The majority of people continued with the electrocution. More than half of the participants went all the way up to the maximum voltage, out of sheer obedience to authority. Over the past decade, airlines have also learned the dangers of the authority bias. In the other days, the captain was king. His commands were not to be doubted. If a co-pilot suspected an oversight, he wouldn't have dared to address it out of respect for or fear of his captain. Since this behavior was discovered, nearly every airline has instituted crew resource management, CRM,
which coaches pilots and their crews to discuss any reservations they have openly and quickly. In other words, they carefully deprogram the authority bias. CRM has contributed more to flight safety in the past 20 years than have any technical advances. Many companies are light years from this sort of foresight. Especially at risk are firms with domineering CEOs, where employees are likely to keep their lesser opinions to themselves, much to the detriment of the business. Authorities crave recognition and constantly find ways to reinforce their status. Doctors and researchers sport white coats. Bank directors don suit and ties. Kings wear crowns. Members of the military wield rank badges. Today, even more symbols and props are used to signal expertise. Appearances on talk shows and on the covers of magazines, to book tours and Wikipedia entries. Authority changes much like fashion does, and society follows it just as much. In conclusion, whenever you are about to make a decision, think about which authority figures might be exerting an influence on your reasoning. And when you encounter one in the flesh, do your best to challenge him or her.